آبی آی عزیزم قشنگم ملیوسم بدا شو من چه میاشم باروزم شو ای سجینا سجینا يقول شدي طب كنتوا على البخار السعدان يتسكن مناسب شو بو گوشتی پوسی مرغی اینه گناه داره اینه با وفاین آیا پرسه که چقدر با وفاین ایمان هی زهرانی کنه اومد تیمای آسان بله دوسته دوسته دارم تا بریم بازم اولو هشینا یه چیزی میبینی سعیه بخره گناه داره گوشتی مرغی می اصال اون بالی بالا نی؟ نه من داغ سلفا این نفس میدارم این خوبه این گوشت یا نه؟ این گوشت نه یو همون بیسن نه فقط خوب نیو بیسن نه؟ برام چی شاید تو؟ گوشت چه میگه سن؟ بیش زابرم یه بخوری منیم یاریم و برای منیم چی کنیم؟ خلاص جاش میخواد اینو خیلی دیگه یکی بال تو لحظه مکو یشو خالیت هنا بایدونی هیچی تو بیا تو بغلش اینو یخزه نه تو باید یخش او بود یخزه ایرو بالا بره پاپی بغلش اگه نه اگه نه مایه نبیا مایه دستی تو دستم شو راهی شد چه سا اوی دست زدم تا اول آشودم که مریض نبود تا بردستی کنم سشید واسه بیزنم بردستی بیا تا اون رو بزنم ای چه اوی او تنخبس من خواهم اون رو بزنم این رو بردستی اون ستایزا خواهی حالی بیده رو بی؟ خوش سوپ لازم اگه حالی بیتر نبی باید تیده دار آن رو انجامه بیدی شو زار پنیرم خلیص شو حال بعد بیانو تخم مرغ بیا چی بعد تا بخوایم بریم نه تو نه هر چی که خودتون دوست دارین بخریم بگه خب بیا سگین بچه بخوایم بیا شو بدون ناشتا سوتمی خب من خیلی میری بکشم بیا بیا آخه عزیزمو آخه سر رو کسا شیرم قشنگم چی تاجر میگی ها بیتیم تا باید چه کنیم ایگو میخوام شام خون بدم در بده کی طرف کادو بده کی طرف بگو بده کی طرف بگو بده کی طرف بده کی طرف ببین مکنم کود نه بده کی طرف بیا. کادو بدون میشه ناراضی سیمونه تو چه
کی زنده ایم؟ ما نمیست بنرلا چی خیلی؟ من خسته دیدم خوبه چه بخواه؟ خیلی مقدمات توی خردان خب بگوی تا بدن هیچ توی بیناشتن میخواد اما وای ناشتا خیلی بچه مثل گاهی که شو چی گیری؟ آلیم هی؟ نونم ای وای وای لعنه بود تارم بگرده بود خب نیستیم دا چی؟ تارم اشتر نیستیم دا همون تو چه رنگ دارم؟ در سواق من به مورد نمیدست تکی نوی ترا با این خیلی بری بجه دو اسی بسه ضرر داره دو بفهم ببینم کن دو بری بجه تا او بسه هم یه خورده بشکمت بجه بجردم پاکی سنی بیا بیا تو. بیا قاشقی بیا تو ایا بجردی بسه همی بتم و دیم نگه آی پاترو خود بیا چه خب فهم اینه زمش نانه بنش ایر شو شو عالی بیاد کوه پلاتی بیاد هیچ درسمون بیا تو شفت تپنی دارم بیا بیا رو شام با خواهد خیلی بعدی خواهد دیجا بیدو بیا آها فهمون رنجه رنج اوی آسیا عزیزم آبیدم فاتی دکم تجربه میده باش پنیر خیلی حلوا حلوا الوعده خیلی پنیر من نسی اینو میگم میگه سچنا یا قاشقی بیا مثلا درچی نو دیت اون بیا همون چه نیخم ای نیخم نیخم با خاطر من دوست دارم بمعنی هلا بیا خودی هم پنیر دو ای تایید اصلا نیخم بس نو حلوا دم پنیر بفهم بیا چه واس میخوام نه بخواه فقط حلوا بخواه خوب همین صحوبی تلو بخرش ده دوشو بیشه که دوشو بی احترامت دیلون نیخم بخرش نیخم برو بخرش بخرش اینگاه چه اینگاه کن نسیم زاد داد هوا خواهدم رو سکیل آسیه یه توی بگه خب وای تو رو تخریب کردیم خب بگه چهوری بشون بگه خب اینش خود زده ای هیچ بگه خب تایی رو بگه چه داخلی کاره بدترین همسایه اون که همسایه بودی ساعت تا بشکه داخل یه معمل کنم یک چه هیچ چیز زیاد داخل نیست تو آرام عزیزم آرام ست هیچ چیز بیا تا چیزو کن خب بگه خب بیا چیزو کدش خجای هذا بشخص نبغى زعنا بيري فك عندي صار خبره اذا ايرو بك خو ايرو كان دي اصلا جواز يا بادا فعمران صوبتي كده بك خو يا خوتي اذا جواب بادا هاي جينا يا يا خلي يلا هاتي
تی آزه گو همون پاداش داد کنم. بیای از اون رو بگی بیای تا ایرو بگو ایرو پاداش پاش امام میزنی تو واد میزنی داد راست ده. ها خواسته بودی خوب دایره که بیای تو جو پوش. چندتر باید بیای چون اول خواب باشی بابرد پستوش میگو چه چندتر باید بیای آیا کارتو دیگه تو قشنگ میشی راه برم بله خوبه هم یه خوشحالات آها باید کار داری خب ده سیاست. باید یه زایی رو بابرد ایدی باید چی تو خوبه ایدرایی داری باش درازی بود تو بدونی خیلی فقط تو بگو سکو از ایرو بود. خشایی دارم فقط صافش کنیم بالش علاقه صافش کنیم تا ایرو با بالش. ایران که تا ایران بیا تصیب بیا یه هر یکی خود تا ایران که بیا تا ایران چی نه شاب تایره خیلی بود سش تایره ابو صافیات زنم زاده زادی زد خیلی دوست ما کار داریم اصلا ما کار داریم با ایره بروازی خیلی زمینه با خدا خیلی زمینه Ama اول میمونه درو. یا لا بگی خو میمونه. ایوانه ونسی ایرو ساکی روی دوری زحمت سن آی پاتون سوا خواب اونو محمد و اوش استفاده کرده بگی خو زمان اصلا کار ناشت بدیر با بره خوب بره تای بسون با بره کانال بسونی تا بیا ساخت اونو محمد شده محمد بی اون بوری تخی بود دومه دست بگی گوسه این بالایی این با بره حزیزه کردیم خون بابرای میکنچی. کاش ما تونه درست کنیم باش. بیا خیلی بیا گوچه عزیزم ولی من ایگو همی ادام ولی برای ترکیه ببرم. آیا نه؟ یه بزنیم زنی بیا برم. خیلی در عزیزم بیا صافش کنیم. ده اما برم با امران صحبت کنم او اگه وسیله چی داری با من صحبت کن هر چی داری خالی که بید تو بگه خب اوسه بیا خرابش کن آسه دی گویسه سکنی؟ برم با همسایه صحبت کنم هر چی هر وسیله داخلش بیا باشو اوسی ما این پنده یه صاف شه اینه ما دوی بری کنار مثلا این چوشه میخواد این چوشه داری مثلا پس تو رو یه مرد کاش جوری و زنی دو تا تیجا صافش کن ماذا هستو بر محمد و آل محمد صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد ما مشکل داری؟ چه امروز ترتر بیا صافش کنیم آروخ گم نه اون با همسایه صحبتی که گوی تو خالی کنی خیلی سوا تو وقت بیکانی بود. پاسو دیره خود دیره. پس آیرامش تو یعنی تو سو بارونی راست پاسو بتای رو شرط تو بنام که غمی امروز شرطا. سچینه عزیزم بره آب بدم. سچینه من نبید. برم. تو سیسه دیگه خیلی بفهمی آب من نبید. چه کارم ماش. سچینه الان میخوام به هزینه کنیم این مبلغ آقای امپراتوری خواد در حق من لطف شه داشتن در نکنه این خواه کمایی بود کنیم به چند روز ساخت ساز کنیم آقای امپراتور بخواه کمایی بود نکنه با والدت 50 سال در بشینه راست کنیم سیسه دیگه خیلی بفهمی آقای امپراتور بعد نگفتی ما من صحبت کردیم این کمایی تو کنه تا تو راست کنی بله ولی هر موقعی داشته بود آقای امپراتور شاید نداشته بود حالا بریم ما ببینیم آقای امپراتور ما صاف پس خیلی شروع کنیم این ما فقط خیلی صافش کنیم تا بخوایم مسائل ساختمونی بیاریم شاید درد طول بشه اینطوری که من بکنیم حالا مشکل نداره من فعلا خود که تو کنار هم میدم دست نکنه خیلی ممنون خواهش. فکر تشکر کن نکن حالا اون بری در زبون آن میتونه جوری یا بخدا چه بخواه کمک کنی عزیزم با من درآمد بکن دای شغل بکن دای واسه ستن رسه کاری. اما نرم سعی کنم بری بشینی. من نرم پین خشام نه. سچی دوی آیا پاتور با خدا قسم داخل کشوری ما زنجه بگه خوب بله. خوب داخل خود بهتر داره خوب داخل روستای خیلی نیست و شهر بالا کلان نابود و بیله بله شهر کلان با خدا فقط این لردگونه چی زنی منش کلان همه داد زنی تو شهر خمو کوچیکه لردگون شهر کوچیکه تا الان شهرکو که استان لردگون نابود شده اصفهان و یزد کرمان و تهران همه نازنه اینه تو فعلا که نره خود به روستا هیچ کلی هم باشده به روستا تیمو تو چیزی خیلی بفهمی الان هم وری دوست دارم زاویه تابره نه
اشتغل صافا صاحي شو كداش برونك بعيدة. ايدا اي قاعدك زوج قاعدك قاعدي بدل خبري باش تو صدا اشتغل تو نه راسه که برای دوستان داشته بینید چه ایرا عذاب بکشه دوست دارم دینا سر با بخری جر با بخری میخوام بنداز نعمت به زوجت کنم عزیزم فقط بیشه بقیچی منتظر هستم ساعت 13 تا عاشقتی وایسات عاشق نگاهی تی برا اش بگوت بگه این سایه ساشه این درون ساکه تا ما مثلا این باره یاده هوا خوش این کنه روز است روز است صبر کن تازه رو تو راست نمیشه شاید لیست تا مرمش سابی روز است کی به بیشکست زنگ رو بیز آقا بگو بیا صافش کنه شماش هم لارم شماش بلو گوشی بی اگر بریش آفرین بقیدش صدا بیا خود دوری به دو صدا بیا راستی رو بی صبره الان من زنگ بهترین زمین بال خوبه خدا بهترین زنگ اکو او بالا میره مثلا تو بگو خطر زابی بابا راست قشنگ راستی که بوده ان شاء الله پیل چوبو همه دراستی بو پیل خیلی انا دارم بس هذا في الجبل كده بالصديق يا بالا سجلوي كيش بالصديق اللي بيا بالا بالا علي قصع يعني يا امبراطور كمان شو كده بقى خو كده بالصديق يا بالا ينزل خارج شي كلام که بهتر ساخته بوده بود تو سجیده بگه شهاب عزیزم پاپی بغلا پاپی بغلا پاپی بغلا پاپی بغلا بغل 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 یا اما بغل بچه پاپی پاپیت بغل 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 بیو بیو پاپی بغل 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 بیو بیو بغل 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 بیو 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 پاپی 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 بیو بغل بیو بیو یا پاپی پاپی انا ريشني يجوسي پاپی خب بقول چی خدا اومدم بقول پاپی بلش که دعایسی خاطر قاعد سنه خب یا دیدی من با سچینه بهتر راه سچینه بهتر وای چقدر قشنگه سچینه دست بده سچینه این سیزنده این از سیزنده مو میز میکنه دست بده بی دست زاده بیش تو من اینو واسه دو اینو من سیکنه خشون هی آمالتون تو اینو سی بس بری بود الله من دیگه دست بده شو خدا بیا براپاش خد براپاش اون دست بده شو سچینه ترکمی اوی مجوس کجا دیسه شده حاجیش بوسه شده بگو مامس بوسش آتا بوسی اک ما کنی خو دو این مجوسه یه طلایه فکر نازم می بچه سوای نه فقط اون زیری لیست که تای برا مرقی ما برای وردی دا ازانه 10 سال ایش یه کاری که چه دم بیام بالا ایش مجوسه بیا دونی چی کنی اوی بیا بر رسم عادت بگی خو الان سال نوی بگی خو تا این را تی محمد برای تی محمد یه تبریکش بگویم و یه 5 دقیقه تیج بشینی بو برای منیم ایلی یه پخوی ناتی ایلی یه پخوی داشته بود یه پخوی بسیم این تو خیلی افتضاح جرمو ملیوسی ساشا یه خبرت نازم دست دو دست سلوات بینوی شوشتی سلوات حالا پا تو اگر خدا بخواد نظرش کلال همون چی که نظرش بر بگرده بر 5 دقیقه اوی بره بود یه دقیقه پیش ما تو الان با اونا جلو بله همه بگو هو میشه گرما دو شاب سرد اما مثلا بترسید برای بخاری میبینی که خاله مریم تو برای خاله مریم راستی من پخوی داره سردی کابا من اوقات خوب نگفت باز الان میدن در بیت خوبم دار تو زیاد خود اش بگی نه مامان حالا بخواه اش رو بگی تو سنگین میشه تو رنگین میشه تو قوی میشه بگو عزیزم
که تنجار بدو از اون کلیدی بزنید کلیدی بدید عزیزم یه بوس ما واسه بوس کنم الان میارم اونو خودی نمیگم حالا چاشو میشه اما واسه دایتی بگید هنا خمي دوش بورتردي خب والا که تو جای ما بود اون خودی میدونم برا بخاري جايه ده میگه تو دروس بیچاره میسشون اینا کاری کنید تو برام بخوای حالا بدریم میسو لا شاش یا الله یا الله سلام ابوچیان گل خوبی سال نو مبارک خدا خوبی سلام شبنم خوبی سال نو مبارک خوبی سلام خاله من خوبی خدا خوبی سلامتی سلامت ممنون اما سلام خوبی خدا جای این ویدیو نه سلام یا الله باشی یا الله سلام کتیجو بدیو سلام افندی سلام خدا خوب سلام خوبی عزیزی خدا خوبی سلامتی باش خواب را دست نده نبیاد جو خواب را دست نده ممنون بریم شو خوبی سلامتی تو باید بخوریم و خورده مشکل داری جو والا فاطمه حقیقت شما سی بگو بخوای نه بخوای تو خراب حالا همه خواه خراب یا پیل دوری به تبریه چی بشون یه تا یه چیزی حالا ما یخشن دیگه بخوری محمدی اونی بهش تو خراب یادش با هیچی دوری بخورم سرد بخوری افتضاح اومدن تو اصلا نکشید درسته یا سرده سید تا حالا فکر کنم سخت می‌بینیم که همسایه چیز دیگه جوخ نشد اون برام نه ولی. اون خورم زد تلویزیون کلا خراب شد نگاه کاری رو آه داره به تلویزیون اون باز کار کرده همین دیوارش خرابه چه خبر؟ سلامتی حالا خوبه؟ سلامت خوش میذاری یا خشک میذاری؟ من نیستم بالا خود من وقت جمع شد سرده اون خیلی سرده ایسه بخوای دو یعنی بخوای دو والا دو تا بالا همین گیشوی اما کار کنه یا دارن رو بایش ستون و ما نیخ دو تا دارن حالش خرابه نه نبود نه دو تا خوب پیش اون رسه حالش خرابه اجيش كوراي صوتي ها یه شب باش نه شادش حالا علی بگو شاد داشته بود شاد چی داره حالا نون مخواه دوری آلادینی پخوری هر چی که مثلا جلب بکنه بخواه یخ شد سرد است هم حالا با این چند ماه بارونه باز ما تو نشد چند داره خوب دوری باید بدام دتا دوری اون پیشون خرابه یا یکی همین دیاناش چقدر خانم پیشون بیاد که بخواد نه بود دست نکرد نه اگر همین خیلی تا همین نه دست نکرد تو چه خبر؟ سلامتی بچه خوبیه؟ بعد نیست همه چند بهتر رو که در حال ولی ما چیافی سی مفید لوسی هم در فیلم و چه فیلمی بیتر ما پراتور خوشنگی من سامی سیالی باشم ما یعنی چیاری چه ساده ما هم فیلم و چه بیتر بسون بخواه این زحمت نیست نگاش نیست بیا هیچ خب من در زال بودیم نه نشسته زوخه نشست نه ساله بشی ولی که یعنی بخوره جیبی من نه دور جیبی مانم حالا نرد گیری حالا یعنی بخوره گیری تو من بالاخره نه یادن باید ما من نبودم باش بشی تو خود بشی ممنون لسانه ممنون بشی لسانه خدا جمع لاغا خدا جنگ ذخیره کنی که اوریه بزنیم من دلو تجربی سید عزیزم سورته ممنون لسانه که خواهرم نه بخوری یا حالا همینه که تو اصلا خراب رو بزنید یا نه خیلی نه دور همین پشته صداتی حالا یه میاد پشته بالاخره این مردم اون دو خراب میشه قابل را در ریم میبرن تا مامان راج بگم والا دو تا دور هرش کرد مثلا میگیر شده حالا کوی یش کولای نه صوته خب باشه ببینم آزاد دی باشه چما کارمون ها خیلی حالا یه مشکل نفتی سلام یه باید استفاده کنیم طبله بجی به من باشه لا شوچه دی دقیقه پیش شرطو بی جهو کلن زه شربتی باشه آقا باش علی یاره موفق ماشین صندوق شماره ها باشه
خرابه صندوق خراب و بوی خاک بشه. نه خرابه ولی راستش کن نه. تا مثل چشم کنه یه خسر کن بعد میزنم بابا میزنه راجینا آسه شو بیادر شو بیادر اصلا بگو الهی شو چه رمورو هیچ جینا گمان داریم پخوی داریم اینو پخوی داریم ولی اگه پخوی جیر تو من نفت داریم بهترمون نفت داریم آسیا نبود نفس چه بیاده یه قمی به خدمت معمل ایدی خیلی معمل فکر ایدی آه باش بیو زو شما بیو دو مورسی مگو گیت ایدی گمت معمل بیو قلبك كده يرزق يا سمعت من پنج دقیقه تیش بشینیم اول آن خوبه آن درستی بخورم بیل در آسیب باید بتره می رنده یالای کنم کشم بیل اینو بیل به تاسی ای برای پنج دقیقه تیش بشینیم بیل به تاسی اون ایدی من ایدی نمو ایدی شاید بخوری داشته بود ایدی میره کبرا میره کبرا بیای قدر یا الله یا الله اجازه سلام آقا محمد خوبی؟ آتزای سال مبارک خوبی؟ آتزای خوبی سلامتی؟ سلام اول خوبی؟ سلام خوبی؟ سلامت ممنون سخبر محمد خوبی؟ قربونت آتزای؟ عزیزمی زینت زینم؟ برای نوردیشی؟ نه فعلا همون رو تالا آخری؟ بیا تو بشین یا نمونشین اصلا نکردی با خبره؟ با خبره تازه حلال نمیه تو سخبر خوبی سلامتی؟ باش من باش میخواد همچنین دستان نکردی قربونت باش عزیز آتزای؟ خواهشی که ممنون در خدمتم بشین بشین من حقیقتش باش این باز دیرش خدمتت سرتون سری عدو زنیم اصلا بیاییم بر روح رسول الله اتو با یخ کردی نه والا فخوی تخبرنی خراب کردی سلام علیکم یا ستامون خراب بی بابا راستش که ستام بالای پنج باید تا چند که باش این ما دیرسی خدمتت عزیزی قربونت عزیزی خواهشی کنی خواهیسی نگفتی پر خانم مرسومه تشین خرد چیده چه نه، مورد ما بی فعلا خرچه رو الان اومدانت خصوصت سنه مثلا چه چیزی باش و چی شخصی نیخیزی ما بود نفهمستم شما هرچی رفتم من نفهمستم چه خرچه بری در خدمت به نمانش هست حالا هرچی مرمت بیشنه و شما بله این دور انگار یه آشنایی رو میشناسم بشی انگار یه جوری هستن جور بوده دور چی؟ یه جو دار من چخم بده همانش من رونش منش خیلی انگار آشنایی دیگه میشه بگی نزدیات که آقا بشناسم میشناسمش جو بوده هم یه مشکلی نمیرم؟ واسه قبل ما اونم کارگری با هم کارش یه شیشه و یه زغله انا بوعشی یه خورده خراب در اون چی مثلا خیانتکار بیو و معتاد بیو بدونگرد بیچی درست هیچ رو اومده به اوش گه نیتم باید یک اطلاق میخوام و حقیقتش به اوش انقاری هست که خودی کارشی برسه زیدی که اومده بود اینش همه دیل اومده دینش من بخوای باید زرد چی رو چی میشه که تجاوب میخوام ده سند سنره مشاوره و دانگاوتی تامره چی تلاقی بود میخواست والا خب الان یه اومده اگه میگم معتاد نخو بخواد لو پرون مسئولیت چه رفت این شخص آیا تخنم تا خب از اون صاف سالی حالا تو بیشی تا دنیا با خدا نه آخه من هرچی فشیگان نماتسش میشه من بیا بشیم با اما سکی نه. آدی خیلی سکی بیا بشی؟ نه آد خیلی نه سوهی چی نه خیلی اومد 5 دقیقه بیبینی تو نه نه باید سر والا بخواه بشی الانه اگه الانه برای که شما نه سر نکده یه ساعت تا میگه که چه خیلی تاکه تیموی ستوبی پتموز خود سمیشه
کوه دشت میدیش کنیم شانس هم نشد. میخوام زحمت چش باش. خواهشی بگوش باش. از سر نکش تشینه واسه شاخ نمیمون میویست نه کاری معمه خواهی بدهش ایسی شاد چه اومه هیچ نمیمون. ما همیشه بزارم گوش خواهشی که کنیم بدونم دارم. متناسب بررسی. چی خیلی خورده باش باشه شرم نکنی مناسب است. ما خیلی بریم جبرای کن. خیلی بریم سوی ته چی خیلی نار. دسته نکنی ممنونه سه رفته نیست اومده نیست سه کاری. تبه بید موش. وجدان نکنی. سی پرمقال هستی یعنی خورده شرموه برای چی؟ هرچه دیشی خواهی سال نونم و خود زینت خانوادت همه تبریشی رو انشاءالله که سال خوبی داشته بود همیشه موفق و سربلند قربون دست در نکنم شما همسرین من هم و تو حالا همسر همین هر دار دست نکنم انشاءالله چه آرزویی موفقیتی که ناسی تو پایه پیرو بون و سال خوبی داشته بون و ما زرد نمیدونم که بخوام زینه نیا کن نتاق نارام نکن ایگوی تا برای شما بیرونش میخوام بخیر خب بخفه من شریفی نه تاونی بعدونی معصومه اینی که تا کنه برای باش صحبت کنیم فقط توی برای خطر کوچی چی من نمیاری نه جرس. سچینه سال خود تو مشکل نمیدونم داره این نمیچن نچن اصلا انگاری نمیچشی تو درزا تو شا خوبه که تو لای نیج اصلا افتضاح نه تو ما بیا یه بهتری باش باش مثل گویی ایگو معصومه و دلالتی نیا مثلا ایگو شما برای بلش کن مثلا آسیا هست چینه باش صحبت کنه زمون زن امان حالی فرشته رفتن او رو باید صحبت کردن والا خواستم و شهربانو رفتن صحبت کردن آقای ابراتور چند بار خم خوش رفتیم باید صحبتی چه خون بیرون خویی حالا گفتنو مشکلی کن نیست. همولو همو حکیمه باید صحبتی که نسن دقیق جلوکت آقاش حالی بیتونه بزنم تو مروستاد چی داری بنو ایا کسی گولی زینو ایا هر خبری هم اصلا اطلاع نام فقط جیر داشتی تونه باید بیا نامو من میگم با متونه نام تنی نام بزنی نام سو برگی آقا میخوام خودتون چه نامش نه تولیده شما نظر یه ذره خطا میشه مثلا دلدوری این مگ آقا نیتوری یه لحظه هم بگه آقا شاه ایتور اصول متونه بده من نامش هم فروشش بکوبرم من یه هم دیشم الان ما عمل کردیم همین اون روز آقای پراتور وجدانه همیشه چه میشینیم میریسون و زور چنان قدر دیگه ایسو برم صبح تو مبیومش برا بفروشش نفر نامش برا بفروشش خب همین سوابایی دیشم دیتام برنزای سکار یعنی فقط مشکلش فقط همین توی نه اون فعلا دقت تونه جفت ایگه تو میخوام الان معلوم نی زیان چقدر سوق بخواد والا خود بهتر دونی من هستی من چه بود آقا شا میتونم مثلا تونه دو مناوی صبح آوارو و بدبخت و هر جو خود راحتی بدیم وی بگم ترس. مثل بود چی مثلا لطفا نخواهد شاید درستی باید شاید همسی داشت بیشترش انت چه کردی؟ با علی عباد چه کردی؟ زمین چه شد؟ به زمین بیچه یا هنگینی بود ساخت کنی اوجان فوی نه اگه سنتی نه اورو؟ هم بیادر همین صاف نباست همون زمین ختم؟ نه از فقط زمین خود فقط یه خیلی تو بزرگ درست کنی چی بود؟ چی قشنگ بود آقای چی خب یه دیگه توری هرچی بود؟ یاش پس من توری هرچی بود؟ از اون گفتر یه ذره جفتر دیگه خب یه توری 6 متری هم بود زفتش قشنگ همه یه بویتونه درست کنی بس نمی خوب حالا از خانه نشه بزن یعنی بریم یه نشه خوب بود تیتری یه کار کنی آقا شما این حالت 4 متری دروی حالا اتاقا 3 متری دروی حالا تمام بریم نمیدونم خواهد چه خواه حالا تا حالا فعلا این هفته ارزو همینطوری بارون اعلام شد نه وجدانا غیر از یعنی روزی که خمو بخوایم خورشید رو ببینیم یا خود گرما ببینیم شاید پنجشنبه بود پنجشنبه چه داری آن روز جمعه یعنی شاید تا پنجشنبه هفته شده همیشه همینطوری همین بارون یه خورده
شرطی بود مثلا آسمون صافی بود بازم با شکر تا 18 اینطوری اعلام شد. انتامون خواهد ها تمام چند باید شکر نیمش نیمه در من در سنه نکنیم قربونه اون به تا این زن به هر لقایه توی داره توی نقده ایزایی این ندام اشافنه یا خطر داشت نه بشم میخوام بعد میخوام خواهد خورده او برداده در مورد زندگی نوات خواهد و هرچی خواهد هر من میمونیم بگوی نوات اوش نیگه خود شای دوره توی نه والا چه تا باشه نه گم شای دوری بیدر ایسه خواستم چی اونوی الان ایدهی خب مثل ما زندگیش رو هوای انا بخواه خواستم یاد بگم و اصلا فکر نکن حالا دیگم زندگی پیش یا این کاره این اشتباهیت من زندگی هر آدمی که تو فکر کنی پیش یا حالا بعضی ها از نوع دیگه پیش یا بعضی ها مثلا ازدواج پیش یا هر یه چیز اشتباهی من زندگیش که نرم زیاد ناراحتش نبود که مثلا فکر کنی یا مثلا خط اذیت کنی بی خیالش بلا من از زندگی ما مثلا اولش اینقدر همیشه واقعا مسئوم دوست دارم هر چند تقدایی کنم چه بیایی مثلا از زندگیمون میاد نه اونم سشه میایی ولی بازم دیم میخواد که بیا هم دوست اجارم بخواد برنامه بدبختی جفتشه فعلا انگار اینطوری سیش بهتره لا من زیاد همه چی که پاپیچش نیمون که آقا یا مجبورش ما بیاسته زندگی ولی الان این نبتی بگم و اسم آسیه مثلا این نبتی داره میگم زیاد من مثلا این التماس کسی که نه هم زیاد مثلا یه علامت دیمو که بیخیال باید متوسط یعنی کار نداره یکی فقط این میخواد دیدم کار اصلا ناری که مثلا یکی فقط متلا میخواد علامت یعنی این شمی که میگه کارش من نوچه کنم من چلومت حامله است الان حامله ای خب بعد گفتم آج هم حامله ای خب برسه زندگی اون بچه سوال زندگی سوال درد سری گذشته فراموش کن گذشت کن پس بچه داره دیگه نمونید من دیگه نگو ناراحت نمیکنم خطی دا بو خطی خیلی مکالا الان شاملی مثلا بچه حامل و دنیا اوج نه باش حامل یعنی مثلا واقعا میرد و در بخش باز زندگی نیام در بخیر بخونی نامش نه باید معتاد یا مثلا سیده بالا معتاد هست مشروبیتی خدا اصلا کاش تازه یعنی گذشته یه حرفت یه کار دمی چی که ایشا بفهمی واقعا لالا هر بدین چه بخوام تیرا ولی زندگی خود بهتر دونی ولی یه جوری سری که مثلا زندگی اول زندگی خراب نبود معتیم معصومیگان خواهر ما بوشش میرد فکری کنه بچه خواهم مشیگان معصوم زندگی تا اول اون نششت طلاق بوزی ولی معصوم حرف خشده اصلا نیشتن الان توکل با خواهن شاله هم مثل جاسی نروسی باش اکسیژن بگیریم یه حامله همه شاخوش سر دل گرزه رو مسته خورده حقیقتش انت دویدور که او دوست البته چه منون سنی خورده باید میوه بخره منون ویتامینش رو باید اون سکنه شوال اوشو بیشتر معدهش درده کنه و اون رو با خانم مونسه ولی همه اون مشکلی ولی نیشی تا دویدور نانسی اگه هفته یه بلا بیام آزمایش بینون سو ایکس بینون سو خانشی عزیزی قربونه ما در خدمتتون گوش مزام تو بود گوجه هم بیش هست عزیزی قربونه برم نه یه چیزی درست بشین بخیر اعتقد امروزی که چرنی نرید تو خون بعد 10 تا چمنی نه ما دوست داریم خود دند دوری دست هم نکنیم من به من نبرم خب گوش محمد خواهشی پیشم اگر ولا بگو انت خوف ماشاءالله همه چی مزویز دوری اگر چی لازم بی همه ما دست بگو چی دادن نکنیم قربونت عزیزی دست دادن ما خوشی هایتی هم در خدمتتونم فقط سکن به سلام آمدی آقا زونم ها میگم خبر علی داری علی ولا علی نه نه اصلا چی اصلا کوی نی علی خو همین یا بعضی موقع راه کبرا اثر کبرا در نظام شده مثلا میزنه فقط عجیب
همه موشکات رو بیرسیدی هاش والا فعلا ما وکیلم آن روز یه وکیلی داشتم که جوز مثل این پرنده هم کبرا هم وکیلی مثلا رو هم فکر کبرا یا سری از آن که با وکیل تصادف کرده به تصادف که هم ولی خوشی تشنی اما ماشیش خیلی داغونه بود استفام نرم حالا ولد زیاد نده خدا بگو یا پیجیش نبود یا من پیجی میزنم پیجیش نه وکیل خدا پیجیش هست بابا حالا میبره تی شاعری ای مارا نو امینانه همین نه ایلی نه ایلی اما میجرمش جزو چی کنم ها یا بعد موقعی بیام نه نمیبینیمش من هرچی ایام رن طویله و یه جردم تا حالا چنیه که عجیب چه میخواد دستم بتش تا گوشه جو بشن یه زیانی داریم باید خیلی زیاده خب ما باشه قربونه باش، جای خداحافظ. خدا به همراه بیار بره باید زده تو تو نگاه جایز بکنه شا خواب بگم کسیرو او من دام داور باید سیرو بوهای باید خمونه میری یخی کنی زیر رومه کجاش چردیم خب شما یا اینه که بخوای این که تامرات علی یا خیلی باید ببین پاسم یا نه خب تامرات علی نه علی بخوای نه تو یعنی عموری بهتر من نیا دور ایقاز زرنجی علی ایقاز زرنجی نیا که محمد ببینیش مثلا اون سده باید یه ذریعه بحثی او بود میرن یادداشت بهتر ناشجد در بس بو شرم سال بکریت ها بخوری آوردی باید بگی دودم دولیانه نسی خیلی دنیا ها هم غازه عدد داشت ایسون میارم هرچی داشت ایسون میارم خواه شد روی دروازه خوشتی باوته کرام مان یا الله یا الله سلام سلام خوبی اتدای سال نو مبارک خوبی اتدای خوبی سلامتی عزیز بلا چه خبر خوبی ندارم بداخل درسانک بداخل درسانک عزیزم اتدای چه خبر خوبی عزیزی ببین ببین در چه داخل ایقا داخل نشستم سر ما خانم ده چند داخل روز بارون دی اصلا ما چه خبر خوبی قربونت دلم عزیز چی کنی کسی که ارتدای د نیس چمپیا و بیوسی سه موزه سانده هیس خوبی ارتدای امون هزا ما در خدمت در خدمت عزیزی بی خدمت علی حقیقتش چطور بگم که ریم بو بر ما بری نیست اصلا نه باید بکش خب بگو عزیزم در خدمت حقیقتش علی امام ایمی توی روح دو منت خلون دنیا لا ها دونو خیلی نه تا خدیه دی کسی دو انون کلی خدیا ایگه پخورین معما وردیم پخورین معما تیمو حقیقتش خراب درا برقی ایش تو بارون اومه اصلا نم دی افتضاح ایش خواستم نه پخوری دادیم پخوری نفتی بود تو اون نفتی ها ته خانه بیان ما گرام یکی داشتیم همون اوسجون همون زاربی آوردیم یکی دارم همین پشت تو به حسابی بالون نزده بود خیلی تا خیلی اسوای نکردم در خون راه کی دیسم یه خورده ای نون بگم تو عباب نه که نفتی دا بوی دا و چی دا بوی داوتی با درست کن مثلا نفت نه اما باید چه خیلی تو نه خود جان کنین نمیتونی بیسی چه کاری نداری جو بوی بود دا مثلا یه خورده بوی دا هم اذیتی کن نه نه اشکال نه فقط بیسی خوب استانه کن کل قربان تیلم بیا تا ما خواستم بیام تهران تی معبد نه آجل ببینید ما چند سالمه یا بهده سکو فقط بالون ایزه یا خورده نمیشه ایا دونی و درتی خرید حالا نه و دردون خنی خمیل نای بی بالون نشیزه حالا او بخم تمام برانو مخنی خاملا لازم نه یان باش سالمه بیا بتاریم میشه نه باشه جرس ها والا اون بالون ایزه جرس علی مطمئنی آه یه تمیز همه چیش نه تمیزه فقط یه خود سبت عنده ده چیزی فاجره ها سکو
باید سی میکنی برم یو خیلی. تا او رو آزاد کن. نه والا یو نه باید بحثه بخش. بسه؟ بحثه. ای عدد آزش کی؟ جهوم شما بعدی دریدی؟ اینطوری؟ زیر. ایتو زیر کرد. یا آوازی بازو بجری تمام رو خود میکنم. یه زنگ زیش شما بعد تو تلفن نزدی. راستی ادی پایتی دا نه پادوله پهوی نه بیمو پس چه دی کاخونه پات خرابه وای پات پادوله پهوی الچی میشه مورد نه این جو مولای پس آره من شهر من لوله پهوی وابس سلمان خان ادی بگو ادی پابی او بود یا قشنگه بیو وای پات بگی داخل زنگ زد معلوم نیست توی رشته زوم میکنی. وای پات رو کسایش معلوم بجرش. بدش. سمی آرس خودش کن عشان تقش من هم چیزی طلع نمی خود سه نزون واسه اینو بی. اصلا به طلع چیزی نمی چه خوشم که بخوابد اما خوش بازش نه بارونشو بی تو یعنی. اصلا او برداشو بی دست کن هی اوزی بگوی شاه بومش ده همینه بابا. خود درخ. سواب کنه؟ ساکن یه رس. بازش که گیرم نه بیا. سری با. نفت نمیشونی بش نفت هی نفت. بدای خود کیم ریش اول یا همون بوی ویدیو کنی بعد نفت نه میخوام سلواتش بکنم نه بشورش ایتری و نفت شور. سکته که بعد بشون بشه بوداش اینطوری. علی نه که داخلش مطلب ده میره. جز بیان روی بس خدا ایسو بگیری بیترم نه دست منه. یا اینو بی. بارون زای زنگ زیبا. بزیا پیدا دارم نه اونجوری بینیو از اونجوری قطعی بو اصلا دلی همیشه حالا بررس نه ماکو کماکو خدا سمه خودش گیری بدش تا یه خش اوکی خودش بدش تا یه تا بشوره خودش بیاد تا نفت بری کل نفت نعمتی کل نفت دی کسی فیش بیا بره نفت نعمتی بشم بیا تا باید بشه شو طرف ما خیلی کلتی آیره زنگی آیره سی ساکو چی بیدی شو سگاه می نزدیک جای علی سکو یا بحثه ها خود همین یا واسطه دور نفت نیمه معلوم بی خدا اصلا نکی قربونه خیلی تیل ممنون یا ساعت الان اصلا یه چیز قشنگه شو اصلا باش دومه نه باد به خود خوش سالی ها سالم کن اه. والا یه چی دادی خواهم صحبت باز کنم خواست چی دادم ناراحت نبود بعد همه در هفته همه خوفی تسی نهارده خواهی صحبتی باد کنم یا واقعا ناراحت نبود یا مثلا زازیدی بود خواست بلند چه خد کبرا چه تا انا ما ناراني بمدن نخاط كبرى بتيجي دنيا وخدوني خو نه تشا ما حقیقت دست باران تي میجش برانته بسم وچی ما راه اشکاتی کردم معمول آوردم دور قانون که حق داری برای سر بس بزنی بس تا ببین بدون اینکه مثلا بریش درش بیوز قانون چی دیگه قانون
تا 8 ساله بس حق نه خود مادرش بی میخوام میرات مادر بیارم من فقط راه سرزن دیسان ایران سرزن هر چی قا نه یا اذیتش کی کو یا زحمت اذیت شو سکم بیو تیم زندگی تا موقعی که نیایه من هم تو ایران تشیا انا از زگو بدی خواهم بزنی دخاله کنم ولی خواهشات اذیتش مکن نه اذیتش کنی نو هیبرید دوره بسونی یا بو یا اذیتش کنی کاری کنی خدا ان شاء الله کار او ساعت تو ساعت نو دار را دنبال زندگی خوش نه بک تو خو دنبال آفرین بعد گو خراب نکن آبرو خط بردی خدا خراب کردی عزیز سن ایو عزیز خب ما مثلا یه بازی بود نه کو بازی بود تو برا همون رو خب اینو دو کوله مک کوله شد دو تا داخل چی؟ دو کوله داخل یعنی بهتره تا اون علی به داخلت منتظم عزیز زمان بشین فرمایشی عزیز تشکر ان شاء الله بتای زبرا کنید فعلا با اجازت عزیز یعنی امیر خراب خراب بود یعنی داری خراب اگه خراب نه اقرب بود چه دادا سلامت قابل خلاص آیاتو من خوابه اینا نشت الان زانو خو گوله پخوری میکنه ایسا کوری بیاری نه نه خوش شدی خواهی چی برو یه جویه ها دو تا زانو با راست کنیزش با یه فرض یه چی بود تنظیمش کن من دوله بخوایی هم ده سای نهایی رو چه سای نهایی بود نهاری بو اخواه نیدم نه یوسف زمین شدیم نه دوله بخوری خیلی سنش خراب هیچش خراب نی وارد از زد چی پاش نیاسته یا بینی وارد بسن پزانو دو تا زانوی خواه یه جوری تمام بید بعد بیشه خواه برش هم یه گوشه میره تا صبح که بریم میشه سوا با برید ما شاید باز سرما بخیریم تا ناشت زانو دیگه نه بابا نه سرشه دیگه اوه این لایه تا سوا دیگه دوستش یو مانه خود است رفتار پوزنی کوریکای کوبای یا تی نمیشی؟ یادش بابای بکنه ریکار دست ناموی موسیقی فرجان دوله سو پایه داره ها یا سچیده ابا تیگو ایتنو سوی بخد سوی خیلی بدن